امروز میخوایم با مامانی همراه بشیم یک پیراشکی سالم و خوشمزه که بدون روغن پخته میشه رو با همدیگه یاد بگیریم. این پیراشکی خوشمزه که با اسفناج و عدس درست میشه یکی از پیراشکی‌های محلی خراسان شمالی است. اول مواد داخل پیراشکی رو آماده میکنیم. 1 لیوان عدس رو بذارید آبپز بشه و کاملا بپزه. 2 عدد پیاز رو خوب خورد کنید و بعد اونا رو با روغن کم تفت بدید. اسفناج ها رو بشورید، آبشون رو خوب بگیرید، بعد اونا رو خورد کنید و به پیازهایی که تفت خوردن و طلایی شدن اضافه کنید. من برای این پیراشکی تقریبا 1.5 کیلو اسفناج استفاده کردم که حدود 1 قاشق چایخوری نمک زدم و چاشنی‌های دیگه‌ای که میتونید استفاده کنید، فلفل سیاه، فلفل قرمز یا هر ادویه‌ای که دوست داشته باشید میتونید بهش اضافه کنید. برای این پیراشکی باید آب اسفناج و عدس کاملا خشک بشه. بریم سراغ درست کردن خمیر پیراشکی. برای درست کردن خمیر پیراشکی نیاز داریم به آرد که 10 لیوان من استفاده کردم، خمیر مایه 2 قاشق غذاخوری، شیر 1 لیوان، آب 3 لیوان، نمک 1 قاشق غذاخوری سرخالی و همچنین میتونید اگه دوست داشته باشید سیادونه هم بهش اضافه کنید. مواد رو خوب با هم مخلوط کنید و خوب ورز بدید. ورز دادن خمیر در کیفیت خمیر خیلی موثره. زمان استراحت این خمیر برای ور اومدن حدود 40 دقیقه تا 1 ساعته. اگر پیراشکی رو تند دوست دارید میتونید بهش فلفل تند هم اضافه کنید. عدس رو هم به اسفناج اضافه کنید تا آماده بشه برای ریختن داخل پیراشکی. وقتی خمیر ور اومد اونو به چونه های مساوی تقسیم کنید و بذارید 10 دقیقه استراحت کنه تا آماده بشه برای پهن کردن و قالب زدن. دوستان خوبم برای من کامنت بذارید که شما از چه موادی برای خمیر پیراشکی استفاده میکنید و داخل پیراشکیاتون از چه موادی استفاده میکنید. مامانی علاقه زیادی به پخت نون داره و سعی میکنه نونای مختلف رو برای ما آماده کنه. شما هم اگر علاقه دارید کانال ما رو سابسکرایب کنید و با ما همراه باشید تا این ویدیوها رو از دست ندید. بعد از استراحت دادن به چونه های خمیر اونا رو با وردن باز کنید و قالب بزنید. اگر قالب ندارید میتونید از روش دومی که تو همین فیلم براتون گذاشتم استفاده کنید. از موادی که آماده کردیم داخل پیراشکی میریزیم. فقط دقت کنید که از این مواد نباید خمیر اطراف پیراشکی مالیده بشه چون باعث میشه دهنه پیراشکی خوب بسته نشه و مواد بریزه. خمیرهای اطراف قالب رو بگیرید و اونا رو چونه کنید و بذارید ور بیاد برای ادامه کار. روی پیراشکی رو چنگال بزنید و اونو در تنوری که از قبل گرم کردیم حدود 10 تا 15 دقیقه زمان میدیم تا بپزه. اگر تنور ندارید میتونید از فر استفاده کنید. فر رو در دمای 180 درجه قرار بدید. حدود 45 دقیقه تا 1 ساعت طول میکشه تا این پیراشکی آماده بشه. برای اطمینان زیر و روی پیراشکی رو چک کنید، باید طلایی شده باشه.
برای رومال کردن این پیراشکی میتونید از روغن و یا از تخم مرغ و شیر استفاده کنید. روش دوم آماده کردن خمیر پیراشکی. با وردن خمیر رو باز میکنیم، با یک ظرف گرد اونو قالب میزنیم. یاد بگیریم کنتر مثلا. مواد پیراشکی رو داخل یک قسمت میریزیم. دقت کنید که مواد به اطراف خمیر مالیده نشه. لایه دیگر رو روی پیراشکی قرار بدید، اطراف اونو محکم کنید، چنگال بزنید یا با شونه اونو شکل بدید. خمیر پیراشکی رو میشه به شکل‌ها و قالب‌های مختلف درست کرد. اگر فر ندارید میتونید این پیراشکی رو در یک قابلمه یا مایتابه بپزید و یا حتی در روغن اونو سرخ کنید. دوستان خوبم، امیدوارم از این ویدیو لذت برده باشید. لایک و کامنت فراموش نشه.